السلام علیکم دانشجویان محترم، خوش آمدید. فن امروزه ما که به شما شناسایی میکنیم نظر زبان شناسی می باشد و موضوع امروزه زبان همچون حادثه جمعیتی. حال حاضر به شما درباره فن نظر زبان شناسی کمی معلومات می دهم. در نظر زبان شناسی قسمت های زبان شناسی از فونیت که سر کرده تا به اسلوب شناسی به شما آموزانیده می شود. و شتابی که گفته گذاشتیم موضوع امروز زبان و جمعیت می باشد. زبان با جمعیت علاقه زشت دارد. آن را بی جمعیت یا جمعیت را بی زبان تصور کردن ممکن نیست. زبان و جمعیت دو عامل اساسی بودند که با طفیل آنها انسان به عمل آمد. یکی از اینها نمی بود انسان به وجود نمی آمد. زبان با اعضایان جمعیت چون واسطه به وجود آورنده و عمل کننده فکر، چون واسطه افاده حسیات و هیجان و ادراک خدمت می کند. زبان به همه خبرهای جمعیت یک خیل خدمت می کند. یعنی این موضوع را چنین بیان کردن ممکن است که زبان خدمتگر همه خلق می باشد، خواه بای باشد شخص، خواه کم بغل، خواه با سواد خواه بی سواد، خدمتگر جمعیت می باشد و سازنده زبان جمعیت محسوب می شود. زبانشناسان زبان را با آفتاب مانند کردند. یعنی این را چنین شرح دادن ممکن است که زبانشناسان مثل آفتاب چگونه به جمعیت نور می باشد، زبان هم به جمعیت همین طور خدمت می کند. لیکن این را هم یادداشت کردن لازم است که زبان خدمتگر جمعیت می باشد و جمعیت سازنده زبان می باشد. یعنی باید که محافظت کند و برای تکامل زبان خود حرکت کند هر یک فردی که در جمعیت زیست و زندگی می کند. در همه جمعیت نیز به زبان یک خیل مناسبت ندارند. یعنی افرادی که در جمعیت زیست و زندگی می کنند و زبان خود یک خیل مناسبت ندارند. بعضی ها با زبان مناسبت حقیقی دارند. البته هر یک فرد برای رشد و انکشاف زبان خود حرکت کند و بکوشد و این را هم شرح دادن لازم است که در دوره‌های تاریخ زبان با انکشاف و با تنزل رو آورده است. مثلا دوره ترقیات زبان تاجیکی را بگوییم، دوره حکومت سامانیان محسوب می شود که در بخارا اشتراک کفرانی کرده است و زبان فارس تاجیکی یکی از زبانهای رسمی دولتی محسوب می شد و در همین دوره زبان فارس تاجیکی خیلی به درجه بالا انکشاف یافت و جمعیت و اهل علم و ادب با زبان تاجیکی اثرها ایجاد می‌کردند. از جمله ابو عبدالله رودکی و ابو علی ابن سینا یکی از متفکران همین دوره محسوب می‌شوند. مناسبت حکومت پادشاهی و زبان طوری که در بالا گفته گذاشتیم، حکومت سامانیان پیش از حکومت سامانیان هم حکومت صفاریان را مثال کرده می‌توانیم که زبان در همین دوره زبان فارس تاجیکی خیلی رواج و انکشاف یافت و به درجه بالای ترقیات رسید. البته زبان تاجیکی از دوره‌های پیش هم به ترقی و به تنزل‌ها هم رو آورده است، لیکن این را باز تاکید کردن لازم است که اثرهایی که در این دو دوره حکومت صفاریان و سامانیان آفریده شد، یکی از پرمحصول ترین اثرهای کسانی می شود که خدمتگر زبان فارس تاجیکی گردیده است. از جمله اثر ابو علی ابن سینا که درباره مخارج الحروف نوشته است و دانشنامه ابو علی ابن سینا که درباره گراماتیک زبان فارس تاجیکی گفته گذشته است. تاثیر جمعیت به زبان وابسته به دوره‌های جداگانه تاریخی گوناگون میباشد. یعنی جمعیت و زبان انکشاف جمعیت و زبان خیلی ربط زیادی دارد و
دوره‌های تاریخی نظر افکنیم، از همان دوره قدیم که از دوره با وجود آمدن اویس آغاز گردید، در دوره ساسانیان که و دوره میانه زبانهای فارس تاجیکی یعنی زبانهای ایرانی محسوب می شود و با دوره نوینی که چطوری که در بالا گفته گذاشتیم دوره اهرامی سامانیان، این دوره‌های انکشاف ترقیات زبان فارس تاجیکی به حساب می رود که در همین دوره‌ها زبان فارس تاجیکی به درجه بالایی رسید. زبان قوم و قبیله. البته در دوره‌های پیش اول زبان قوم و قبیله قوم بود و بعد با رشد و انکشاف زبان قبیله ها با زبان مخصوص خود صحبت می‌کردند. من بعد قوم کلان می شود، نفوذ آن زیاد می گردد و از جهت زیست و زندگی و تأمینات مادی محلی استقامت آنها را پر تأمین کردن نمی‌توانند. این سبب می شود که قوم با گروه‌های جداگانه تقسیم شده محل نو را انتخاب می کنند. از این قوم باز قوم‌های دیگر به عمل می آید و این جدایی خدمت به زبان تأثیر می رساند و زبان آهسته آهسته تغییر می یابد. شاید زبان قدیمه حاضر همان وقت به عمل آمده باشد. در جمعیت ابتدایی زبان ژرگونی وجود نداشت و شما معلوم است در مکتب‌های ابتدایی آموخته خوانندگان که شما ژرگون‌ها چی هستند و چرا افاده می کنند. در دوره‌های قدیم ژرگون‌ها وجود نداشت. معلوم است که در جمعیت ابتدایی صنف‌ها نبودند، بنابر آن در زبان دیالکت‌های مخصوص و ژرگون مشاهده نمی‌شد، ولی زبان زنان و مردان و یا جوانان و موسفیدان با بعضی خصوصیت‌هایش از هم فرق می‌کردند. آن را حالا هم در زبان بعضی قبیله‌های خفامانده افریقا مشاهده کردن ممکن است که آن البته همچون ژرگون محسوب نشود، همچون زبان زنان و مردان و جوانان و موسفیدان جدا کردن ممکن است. بعضی ویژگی‌های زبان افریقی در مثلا محل افریقای شرقی بعضی چیزها به آدمان کلانسال خاص باشند، بعضی دیگرشان به جوانان هستند. جوانان خوب ندارند که نام چیزهای به خاص را گیرند و کلانسالان نیز حقوق به زبان گرفتن کلمه‌های خاص جوانان ندارند. در گزارش یعنی کلمه‌های کلانسالان را استفاده کردن جوانان با تنطنه قید کرده می شود. همین گونه حادثه در بین زبان زنان و مردان نیز مشاهده می شود. فرق در استعمال کلمه‌ها نبوده، بلکه بعضی آوازها به چشم می رسد. نزدیکی و دور شدن زبانها یک زبان نو را به وجود می آورد. از تاریخ به شما معلوم است که نزدیکی و دور شدن قبیله ها از یکدیگر و زیست و زندگانی کوچ بستن قبیله ها از یک جای به جای دیگر یک زبان نو را در دوام رشد و تکامل و زندگی همان قوم و قبیله یک زبان نو را به وجود می آورد. از زبان‌های قبیلوی یکی به مرتبه زبان عمومی می‌رسد. یعنی زبان‌های قبیلوی گفته یک زبان را می‌دانیم که با هر یک قبیله با یک زبان خود صحبت می‌کنند و یک لهجه خود را دارند که از داخل همان قبیله‌هایی که در یک محل زیست و زندگانی می‌کنند، یکیش زبان عمومی یعنی زبان همان فهمان و همه با آن صحبت می‌کردگی و درجه زبان قبیلوی عمومی محسوب شده و همان درجه رسیدنش در دوام تاریخ به ما معلوم است که این را هم از تاریخ زبانشناسی به شما گفته می‌گذارم. دولت‌های شکل‌گیری خط و زبان، یعنی بعد از انکشاف رشد و تکامل انسان و تفکر بالاروی انسان
دولتداری در تفکر انسان ها با وجود آمد که دولت ها با وجود آمد، دولت ها و خلیفه ها. من از تاریخ زمان شناسی معلوم است به ما که دولت های مخصوصی به وجود آمدن که آنها زبان ها رو، بعض زبان ها رو زبان دولتی محسوب کردن. مثلا برمیگردیم به دولت ساسانیان که به دوره میانه زبان های ایرانی محسوب می شود. و دوره میانه زبان های ایرانی از تاریخ زبان شناسی آموخته می شود که این در این وقت زبان رسمی آن دولت زبان فارسی میانه محسوب می شد که سرچشمه هایی که از آن دوره تا به ما آمده رسیده است کتیبه های بیستون و دیگر کتیبه های سفالپاره ها و تنگه هایی که در آن رسم شاهان و بعض سخنهای شعار شاهان همون ثبت گردیده بود. زبان ملی یکی از علامت‌های ملت می باشد. البته پیدایش زبان ملی در همه خلق‌ها با یک طرز و اصول به عمل نمی آید. این وابسته به پیدایش خود ملت می باشد. در یک حالت چیزی که مارکس قید می کند از متریال تیار، مثلا زبان‌های رومانی، گرمانی، فارسی، تاجیکی و غیره با زبان ملی تاجیک فارس، زبان‌های ملی تاجیک فارسی در زمینه متریال تیار به وجود آمدند. این زبان‌ها در تمام 1000 سال از عصرهای نو ترکیب لغوی بای خود را نگاه داشتند. ساخت گراماتیکیشان باز هم تکمیل یافت و از عصرهای نو آغاز شده. به نظر می رسد که آیین گراماتیک زبان فارس تاجیک اثرهای خیلی و بسیاری آفریده شده است که این و نشان می دهد که زبان فارس تاجیکی تاریخ قدیمی و پایگانی زیاد دارد. خصوصیت زبان ملی مغولی: بعضی زبان‌های خلقی به درجه زبان ملی نمی‌رسند، زیرا دولت پراکنده می‌شود و دیالکت‌های آن زبان به درجه زبان مستقل می‌رسند. زبان ملی مغولی از دیالکت‌های مستقل به عمل آمده‌اند. خصوصیت زبان ملی: خصوصیت زبان ادبی ملی آن است که زبان ادبی هیچگاه زبان بیگانه نمی‌شود. یکی از خصوصیت‌های دیگر زبان ملی آن است که در این دولت دیالکت‌های نو به عمل نمی‌آیند، زیرا زبان ملی تریتوری معین دارد، یعنی یک حدود معین دارد که و یک قالب مخصوصی دارد که دیگر دیالکت‌ها یعنی دیگر شیوه‌های و واژه‌هایی که به زبان ربط ندارند راه نمی‌دهد که به زبان داخل شوند. البته با مرور زمان با حادثه‌های جمعیتی بعضی واژه‌ها و بعضی واژه‌ها به نظر می‌رسد که از دیگر زبان با زبان ملی یعنی با زبان فارس تاجیکی مثال کردگویی داخل گردیدند که این یک حادثه جمعیتی، یک حادثه دولتداری وابسته و همان انکشاف و ترقیات همان جمعیت وابسته می‌باشد. دانشجویان محترم، درس ما با همین به اتمام رسید و باز تا دیدار خرسندی می‌خواهیم. صبح سلامت، دائم خرسند باشید.